عنوان یک اصلی از قول ابراهیم نقل میشه که ابراهیم 3 چیز رو به کفار زمان خودش که دشمن ایمان و دشمن اسلام بودن بیان کرده. یکی براءت، گفته ما از شما بری هستیم، یعنی در دلمون اندکی هم حتی محبت شما و ارتباط با شما وجود نداره. براءت اولش اینه. براءت یه امر قلبی است دیگه، یعنی قلباً ما از شما به کلی جدا هستیم، هیچ گونه علقه‌ای و رابطه‌ای بین ما که مؤمن هستیم و شما که دشمن ایمان هستید وجود نداره. این اول. دوم کفرنا بکم، کفر یعنی شما رو قبول نداریم، از لحاظ منطق عقلی و فکری ما شما رو رد میکنیم. این براءتی که ما داریم ناشی از احساسات هم نیست. یه وقت شما یکی رو قبول ندارید ناشی از احساسات، این نخیر، احساسات هم اینجا مطرح نیست، این کفره، یعنی قبول نداشتن فکری و منطقی است. این دو. سوم دشمنی آشکار، یعنی بینونت عملی. پس 3 چیز وجود داره: بینونت قلبی، بینونت فکری، بینونت عملی. هم قلباً، هم فکراً، هم عملاً ما از شما جدا هستیم. اینه. و این حالتی بوده که در همه گروه‌های مبارزی که برای اسلام خواستن کار بکنن و کار درست خواستن بکنن این وجود داشت. شما اگر دیدید در میان مبارزین عالم که برای اسلام، هر جایی که برای اسلام میخوان کار کنن، این اصل وجود نداره، بدونید یا واقعا مبارز نیستن، یا اگر هم مبارز هستن این مبارزه به جایی نخواهد رسید. توجه کردید؟ مبارزه درست و صحیح اون مبارزه است که اینجوری باشه.